دوست داری موقع ادیت کردن ویدیوات از ساوند افکت‌های خاص و معروف استفاده کنی؟ یه منبع پرپیمون و خفن که همه ادیتورها ازش استفاده میکنن. سلام رفقا، چطورید؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. خب آیا باید این منبع رو از جایی بخریمش؟ What؟ نه، معلومه که نه. میتونی این منبع رو از کانال تلگرام من به صورت رایگان دانلود کنی، اکسترکت یا همون استخراجش کنی و به راحتی ازش استفاده کنی. در کل ساوند افکت ها باعث جذاب شدن هر نوع سبک از ویدیوها میشه. این منبعی که بهتون معرفی میکنم شامل 7 تا فولدره با موضوعات مختلف. فولدرهایی از جمله امبینت یا صدای محیط، انیمالز یا صدای حیوانات، کارتون، صداهایی که توی کارتون ها استفاده میشه، HUD and UI، صداهایی که مربوط به کلیک کردن و ترانزیشن هاست، میکس، صداهای سینمایی کاربردی، ترانزیشنز، صداهای ترانزیشن ها و فولدر یوتیوب، صداهای معروف که ادیتورهای یوتیوب ازش استفاده میکنن. خب حالا چطوری باید از این صداها استفاده کرد؟ خیلی راحت. کافیه که صدای مورد نظرتون رو درگ کنید و توی ادوبی پریمیر و توی تایملاینتون ازش در جای مناسب استفاده کنید. برای دریافت این فایل‌ها توی کانال تلگرام من سرچ کنید SE1 و فایل مورد نظرتون رو پیدا کنید. ممنون از اینکه تا اینجا با من همراه بودید. سلامت و شاد باشید. تا یه ویدیوی دیگه، فعلا.